سلام بچه، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو قرار یک تحلیل از بیت کوین داشته باشیم و ببینیم که بعد از اینکه قیمت سقف تاریخی رو زده ادامه حرکتش به کدوم سمت میتونه باشه. پس با من همراه باشید. خب ما بیت کوین رو در تایم فریم هفتگی داریم میبینیم و همونطور که ملاحظه میکنید قیمت اینجا سقف تاریخی خودش رو زده و عدد $112,000 رو به ثبت رسونده. اوکی. و همچنان روند ما صعودیه، چون که میبینید سقف و کف های بالاتر از سقف و کف قبلی رو ما اینجا شاهد هستیم. اینجا اگر سقف و کف ها رو رسم کنم میبینیم که سقف و کف های بالاتر از سقف و کف قبلی رو ما شاهد هستیم. و اگر که شاخص RSI رو هم ببینیم، RSI روی این کندل آخر که سقف زده شده در تایم فریم هفتگی به نزدیکی حوالی اشباع خرید رسیده. خب و مهمترین کف قیمتی که الان ما برای بیت کوین داریم ناحیه 83 الی $74,000 هستش، یعنی این محدوده زرد رنگی که من برای شما مشخص کردم. یعنی اگر که قیمت بخواد ریزش یا اصلاحی رو از اینجا به سمت پایین داشته باشه، این ناحیه نباید شکسته بشه اگر که بخواد تا قیمت $115,000 $120,000 یا حتی $150,000 بالا بره. اما اگر این کف، یعنی کف $74,000 به سمت پایین شکسته بشه، کف بعدیمون ناحیه $48,000. خب یه ذره شرایط سخت میشه برای بیت کوین، اینجوری بگم بهتره، چون که اگر این ناحیه زرد رنگ یعنی 83 الی $74,000 به سمت پایین شکسته بشه، قیمت میتونه روند نزولی حتی به خودش بگیره. حواستون باشه تایم فریممون هفتگیه. خب بریم یه تایم فریم پایینتر مثل تایم فریم روزانه و ببینیم شرایط در تایم فریم روزانه به چه صورته. در تایم فریم روزانه آخرین سقف و کفی که ما اینجا برای قیمت داریم مجددا ناحیه $74,000 و $112,000 هستش. میبینید که روندمون در تایم فریم روزانه هم یک روند صعودیه و آخرین باری که قیمت از حوالی 74,500 به سمت بالا حرکت کرد، سقف‌های قبلی خودش رو تماما شکست، نقدینگی‌های این بالا رو جمع کرد و الان یه نقدینگی خیلی خوبی توی نواحی 101 الی $100,000 داره و این محدوده یک کف مینور هم برای ما حساب میشه، یعنی یک کف در تایم فریم پایین تر نسبت به هفتگی برای ما حساب میشه. اما کف اصلی ما همون محدوده $75,000 هستش که این ناحیه نباید شکسته بشه، چون اگر این محدوده شکسته بشه شرایط واقعا برای بیت کوین سخت میشه. ولی وقتی که قیمت بعد از اینکه سقف تاریخی خودش رو زد، میبینید کندل نزولی خیلی قوی زد و کف کندل قبلی خودش رو شکست. اوکی. و الان کف 106,844 خیلی کف مهمی، یعنی این ناحیه اگر اینجا شکسته بشه قیمت میتونه به سمت $100,000 برای پاکسازی این نقدینگی اقدام بکنه و اگر این محدوده بتونه قیمت رو حفظ بکنه مجدد، خب ما میتونیم به سمت بالا حرکت کنیم و سقف‌های بالاتر از حتی $112,000 هم بزنیم. اما اگر این ناحیه شکسته بشه، ناحیه بعدی ما میتونه محدوده حمایتی 95 الی $92,000 باشه که این ناحیه هم یک ناحیه مینور به حساب میاد و به عنوان کفی که منجر به شکست این سقف شده نمیتونیم بهش نگاه کنیم. در واقع یک محدوده حمایتی در دل این روند صعودی به سمت بالا. اوکی. و مهمترین کف ما کف $74,000، یعنی اگر این ناحیه دوم ما که 95 الی $92,000 هستش به سمت پایین در طی این اصلاح شکسته بشه، قیمت میتونه تا 80 الی $75,000 هم پایین بیاد. ولی این ریزش زمانی هستش که محدوده های حمایتی که به ترتیب مشخص کردم شکسته بشه و حفظ نشه. مثلا 104 الی $100,000 اگر شکسته بشه، ناحیه بعدی ما این محدوده ای هستش که توی 95 الی 92 قرار داره. اگر اون شکسته بشه ناحیه بعدیش ناحیه پایین ترشه. و وقتی که قیمت به این نواحی برسه، شما اگر روی این نواحی تریگر ورود ببینید،
اگر نمیدونید تریگر ورود چیه، ویدیوی مربوط به تریگر ورود رو حتما توی کانال ببینید، چون که یک تکنیکیه برای اینکه شما متوجه بشید که کجاها باید وارد معامله بشید، کجاها چارت به شما تاییدیه داده که میتونید وارد معامله بشید. اگر روی این نوع تریگر ورود ببینید، میتونید خرید اثبات بیت کوین داشته باشید برای هولد، یا حتی معامله لانگ باز کنید تا سقف‌های قبلی که نواحی خیلی خوبی هستن برای معامله، به شرط اینکه قیمت روی این نواحی تریگر ورود به ما بده. یعنی اگر که بیاد نقدینگی‌های این ناحیه و حتی این ناحیه رو پاکسازی بکنه، یک تریگر ورود خوب به ما بده، ما میتونیم وارد معامله لانگ بشیم. اما اگر که این کف $75,000 شکسته بشه، همونطور که توی تایم فریم هفتگی گفتم، شرایط یه ذره سخت میشه و روند ریزشی ما شروع میشه. پس تا ناحیه $75,000 قیمت جا داره که اصلاح بکنه. پس نباید بترسید. اگر از قبل بیت کوین خریدید یا اگر از قیمت‌های قبلی بیت کوین خریدید، میتونید توی این حوالی که الان قیمت هستش یه سیو سودی انجام بدید که خدای نکرده ضرر نکنید و به هیچ عنوان فامو نشید که بگید قیمت رفته بالا، سقف تاریخی زده، خب من بیام الان خرید بکنم. به هیچ عنوان روی سقف‌های قیمتی مثل الان خرید جایز نیست. و من اگر که شاخص RSIش رو به شما نشون بدم، میبینید که ما از این سقف تا این سقف قبلی خودش که قیمت زده، به این صورت ما یک واگرایی منفی داریم. یعنی قیمت میتونه اصلاح بکنه اینجا، اوکی. و اگرم که الان اصلاح نکنه، میتونه یه سقف بالاتر بزنه بعد اصلاح بکنه. ولی در کل با توجه به این چیزی که توی RSI داریم میبینیم، اصلاح قیمت حتمیه و این اصلاح حالا میتونه تا ناحیه حمایتی اول اتفاق بیفته یا ناحیه حمایتی دوم اتفاق بیفته، یا اگر که جفت اینا شکسته بشن حتی تا $75,000 هم قیمت ریزش بکنه. بریم تایم فریم 4 ساعتش رو هم ببینیم. در تایم فریم 4 ساعته نگاه کنید که یه نقدینگی خیلی خوبی اینجا داریم. اوکی. قیمت بعد از اینکه اینجا نقدینگی ساخته، یه حرکت به سمت بالا داشته، ولی کندل های برگشتیش زورشون الان بیشتره و مهمترین کفی که الان در تایم فریم 4 ساعته ما باید مد نظرمون باشه، ناحیه $106,814. یعنی اگر این کف به سمت پایین شکسته بشه، قیمت راحت میتونه تا این نقدینگی هایی که توی $100,000 هستن ریزش داشته باشه و بعد از اون میبینید که نقدینگی های خیلی زیادی توی $92,000 هستش. یعنی اگر کف $100,000 به سمت پایین شکسته بشه، تارگت قیمت میتونه $92,000 باشه. ناگفته نماند که اگر نگاه کنید اینجا روی RSI هم میبینید ما سقف‌های بالاتر زدیم روی چارت، قیمت رفته بالا، ولی تو RSI ما یک واگرایی داشتیم که قیمت به سمت پایین حرکت کرد. پس الان کف 106,814 مهمترین کف برای ادامه حرکت یا ریزش قیمت به حساب میاد که اگر شکسته بشه قیمت میتونه به سمت پایین بریزه و بیاد این نقدینگی‌های توی $192,000 رو جمع کنه. اگر هم اینجا قیمت حمایت بشه، میتونه یه سقف دیگه بزنه، از اونجا به سمت پایین ریزش داشته باشه. امیدوارم که این تحلیل مورد استفاده همه عزیزان قرار گرفته باشه. اگر هم سوالی دارید توی کامنت ها میتونید بگید و پاسختون رو بدیم. موفق و مایت باشین. روز خوش.